این قسمت. کادو برام چی آوردن؟ دیر مستر فامیلمو نمیگم دیدیم. خوش اومدین این صحبت‌ها. کندیه فکر کنم آتاشخال که نیست، ولی از این کادو خیلی خوشمزه‌تر چیزی که فکر می‌کردم بود. معمولا چه خوب می‌یارن، ولی خیلی باحال بود قیافش. اینم آوردن شاتو مونفورت. ایتالیانو. شامپین آوردن. گراند روزه. مرسی. بخوریم قبل اینکه بریم بیرون. هتلمون شاتو مونفور خیلی هتل بالی بود. اونجا دیگه صبحونه رو خوردیم، بریم بزن میلانو ببینیم، با هم بچرخیم. خود فراری از این کوچیکا داره میچرخن اینجور. باید میتونی بخری اینجا. یه بچه ماکیاتو گرفتیم بیدارش. شهر خیلی شلوغیه کلن. مرکز شهرش چجاست که فهم تمام بیشتر جای توریستیش اونجاست و کلی موزه و ساختمان و کلیسای قدیمی هست. ما قراره که بهترین پیتزای میلان رو امتحان کنیم. بهمون گفتم بهترین، ببینیم چطوریه. بستنی های ایتالیا هم که جلاتو معروفه. یه جایی که بهمون گفتن خیلی خوبه رو امتحان میکنیم. خوره از این ایستگاه های دوچرخه است. تو اروپا خیلی بیشتر میبینی، خیلی کمتر مردم ماشین استفاده میکنن نسبت به آمریکا یا فکر میکنم ایران. اینجا سوار میشی میتونی یه جای دیگه بذاری بری، واسه اینکه کسی بخواد بگردی تو شهر راحت تره. عجله داری پیاده شد طول بکشه، ولی در این حال ماشین نمیخواد استفاده کنی، یه فایده نداره، با دوچرخه سری میری این برون. Thank you.
خب بچه داریم میریم توی میلان دومو، بزرگترین و معروفترین کلیسای میلان. حیوانی پاپ مورده کسایی که مذهبی هن خب اینجا روزای یه شنبه مراسم که برگزار میشه جو روحانی عجیب برای داشته و داره. عظمت هایی که چقدر بزرگه و سخت از دور فقط میگم که ستون ها رو فقط ببینیم. من 1.89 هم بگم جزئیات ریزی که واقعا نمیتونیم ببینیم، ولی تیکه تیکه اولا هر کدوم این تابلوها یه داستانی داره، میگه تعریف میکنه. بعد بالای ستونا دونه دونه پر مجسمه هست، هر کدوم چقدر جزئیات داره. اینجا بوده 600 سال طول کشید تا ساخته بشه، پشت سر هم نه البته وقفه میافتاده بینش بعضی وقتا. جزئیات شیشه کاری ها و هر مجسمه هست واقعا و همینجا از سر تا تنه یه تیکش داریم میبینیم، سر تا تنه همینجا پر نقاشیه، پر مجسمه های سنگی. خب داریم میبینیم سقف دوما، گفت پله میخوایم برین یا با لیفت. ما هم خیلی جدی گفتیم پله، فکر کردم بالتره دیگه. یه رو بداریم پله میریم بالا. من اسم میکنم مثلا چند نفر تا آدم پله ها رفتم بالا. همچنان در راهیم، اصلا نمیشه و ما بالاخره رسیدیم. Buongiorno, how are you? Can I get one of the Bell Italia? Sì. And one fragolo e cioccolata. Cioccolata. Perfetto, grazie. Italia? All right. Italiano, cioccoletta. خیلی خفنه. فندقش میگن بستنی همه جا یکی اصلا هم چیزی نیست. هم چیزی هم نمیگن البته فکر کنم. این هم کاستردشه مدل قدیمی. خیلی بالا، خیلی بالا. بوم. شکلات و توت فرنگی هم بخور. بستنی بخورن. و اینجا وسط هفته است، تازه اینقدر شلوغه. صبح شلوغه، زور شلوغه، شب شلوغه. مرکز شهرش همیشه پر آدمه. خب حالا بریم چیکار کنیم؟ بریم شب شام یا بریم شام نه؟ شیطونی؟ بریم شیطون. مرسی بوکو. پیزا، پاستا، اسپاگتی. پرفکت. ماما میا، ماما میا. Remember me, eh? I will for sure. No doubt. Tonight here, yeah. Tonight I come back. یارو بمب بود. حالا هم الان دارم میرم پیتزا بغلی. این گفتم بهترین پیتزای میلانه. ببینیم. وینچنزو رو من میشناسین، یه ولاگر خیلی معروفه، همه جا ایتالیا رو نشون میده. باهاش صحبت کردم گفت بیا اینجا. اینو میگن بهترین پیتزای میلانه، از سال 1935 بوده. خبر خوب دارم. پاستا دارم. Right, so what is your favorite pizza here? Buffalo margherita. Buffalo margherita, yeah. Original. It's the best. Nice. How about your I pasta? I live in Napoli. You're from Napoli? Oh, and it's from Napoli, that pizza. Okay, very nice. But the Buffalo pizza is the best. Not in this restaurant.
in the world. And she wants pasta. Which one's your favorite pasta? Pasta, taste the pasta and potatoes. Push your last. Perfect. Thank you so much. پیتزای مورد علاقت چیه و اینا؟ بعد بهم گفت. گفتم حالا به وقت بده من ببینم چی میخوام بگیرم. نفهمید. همون فکر کرد همون آورد. ولی پشیمون نیستم. ببینم چیه بهترین پیتزای دنیا میگه. واو. بالا. گوجهش، پنیرش. پنیر کنه لبنیات از اون چیزاست که خیلی مهمه. مثلا همونجوری که چه میدونم پنیر لیغمان رو نمیتونی تو ایتالیا با شیر لبنیات اینجا درست بکنی. خیلی مهمه حیوان چی خورده، نمیدونم. خیلی خوبه. گوجهش، گوجه های ایتالیا عجیب غریب خوشمزه. گوجه های کراش شده، له شده، تازه. حالا اویل من تون دوست دارم، از این روغن هم بهش میزنم. چیلی اویل، آلیو اویل که توش چیلی های مال خود ایتالیا است. خوبه. پاستاش که با پاستا به سیب زمینیه. نمیدونم که توش هم داره. بریم شم. خوبه. مزه سموکی داره، دود داره. مال فکرم داره مال همیشه. زمین ساده است ولی خیلی خوشمزه است. گفتم ایتالیا چاخان پاخان میکنه، الان میارم از تو فریزر در آورده. نه ولی واقعا درسته. Are you ready? Yes. لیست شرابش خیلی باحال بود. بعد اینجا یه منطقه ایتالیا، شمال ایتالیا، پیمونت بهش میگن. شراب خودشو داره، مزه خودشو داره. من خیلی دوست دارم. دفعه قبل که میلان بودم گرفته بودم یه سریشو. گرفتیم ببینیم چطوره. خوبه. خوردم یکم یکم اسیدیه. خیلی شراب خیلی اسیدی دوست ندارم. یکم ترشه ولی خب خوبه. دوست جای مختلف که میرم مثلا شراب لوکالشو دارم امتحان کنم چه نام. خیلی خوبه، خوشمزه. Thank you. می کارشو تست کنیم اول، اول غذا. مثلا همبرگر بیرونش کریسپیه جورایی، بعد توش خیلی نرمه. شبال درست کنم. و با سوسش هم سبزی های تازه بود. خوشمزه است، خوبه. قفلی زدم ببینم سبزیه توش چیه. چه اول نفهمیدم، هی تیکه تیکه خوردم. یاد این سبزیه توی شمال بود که مثلا درستی هم با خیار میخورن، سبزیه تازه میخورن محلی اینا. ولی جعفری توش داره، یکم انچووی هم توش داره، ماهی انچووی دیگه کوچیکه اونا. چه مزاش خیلی قوی انچوویه. جعفری یه سبزی دیگه هم توش هست، نمیدونم چه، ولی خیلی باحاله. و من عاشق پیرمرد ایتالیایی هم. همینجوری نشستن سر شام حرف میزنن، همشون میگن تو مافیان. اینجوری که حرف میزنن با دستاشون، فکر میکنم دارن مثلا دستور قتل یکی رو میدن اینجا. خب اولی که نه، دومی پیش غذا شده. اون گوشت قبلیه رو خیلی دوست داشتم. ببین امتحان کنیم ببینیم چیه. پاستای راویولیه که بسته است یا توش چیزه و روش فوم یه پنیر خاصه لوکال اینجا رو داره که بخوام ببینید چیه اینا. این خیلی باله، خیلی خوب. این هم توش سیب زمینی داره و توش ریحون خورد شده. با این فوم پنیره رو فومش میکنم، مثل گازه مثلا روش میزم. خیلی باله. حتی این برگ ریحون روش هم سرخ کردن، کریسپی شده. مثل شنیتسل مرغ ولی با گوساله است. میلانسه مدلش دیگه همه جا دنیا میدن. مال میلانه اینجا معروفه. گفتم نمیشه بیام اینجا امتحان نکنیم مثلا تو این رستوران. خیلی خوبه. پختش قشنگ توش درسته. بینش مثلا کریسپی از صداش میتونی بشنوی. خیلی خوبه. نمک مفترش هم درسته. دوستشم بذار لیمو هم اگه دوش بهتر میشد، ولی اینم خوبه. تو کره سرخ کردن خیلی خوشمزه.
اینم بون مروه یا مغز استخوان مال گوساله است، یه مقدار گوشتاش هم هست. و اینم پولنتا، پولنتا از کرنمیل درست میشه، آرد ذرته. درستش میشه شبیه پوره سیب زمینیه ولی نیست. تو کنیم چطوره؟ اول گوشتشو میخوریم. با خود سوسش هم همون خود آب گوشته که غلیظ شده است. نمک فلفل یکم شراب داره، چیز عجیب غریبی توش نیست. خوبه. یه چیزی که الان صحبت میکردیم بود که ولی چه غذا نمیاد، غذا نمیاد. دیدیم خیلی مدل آمریکایی عادت کردیم همه چی تون تون غذا رو بیارن. ولی اینجا درستش اینه. تو ایتالیا، فرانسه، خیلی کشورها اومدی غذا بخوری، اومدی از وقتت استفاده کنی، اینجا عجله ای نیست. مثلا ما طبق عادت هم عجله تون تون کار کنی برگردی بری. من دورم شام بخوریم، برای همین وقتشون میگیرن، یه غذا رو میارن، سب میکنی، بعدی رو میارن. همه چی درست. عالی. اینجا واسه رستورانی که اینقدر میشلین استیکر داره، واجبه بگم غذاش 50-50 بود. یعنی گوشت اولش بد نبود، ولی خب مزه عجب خیلی خیلی خوبم نبود. دومی خوب بود. دوباره بین غذای اصلی که آورد برای شام، اون ویل میلانزش خوب بود. حالا اونم میگم چیز نبود که قبلا نخورده باشم. ولی دومیه گوشتی که آب پز میشه، حداقل باید نزد کافه آب پز بشه، اسوبوکاش صفر بود. باید انقدر آب پز بشه که نرم بشه حالا وقتی میخوری. برای همین یه ذره ناراضی بودم. صبح زوده پا شدیم دیگه، دیشب اصلا به جایی نرسیدیم. چهارشنبه بود، اینو گفتیم بهتر چون سفر امروز خیلی مهمه. یه قطار از ایتالیا به سوئیس که من از بچگی همیشه می‌خواستم سوارشم. ما زود پا می‌شدیم که برسیم، تا زود برسیم مونت. خب همین دیگه، ببینمتون اونجا. کلانم میلان شلوغی حالت عادیش نبود، چون هم ژانویه است و هم کووید و همه چی با هم. Thank you so much. Thank you. دیرمونه صبح توی مترو میلانی. اومد کمکمون آقا. عجله چون به کشور دیگه هم میریم و اینا. باز بود تر میرسیم ولی نشد چون کار داشتیم. حالا ببینیم چه خبر. دیره. حالا ماسکمون هم گفت کار نمیکنه، میریم برسیم. برسیم به سوئیس. رسیدیم، فکر کنم قطار درسته. دیگه فکر نمیکنم دو تا قطار 8:20 دقیقه بره سوئیس. ببینیم کجا میره. خیلی استرس داشتم، فکرم نمیرسیم به قطار. تو رو بیرونت نکنم، ماسکت از اینا نیست، نمیدونم. خب بچه هایی چه خیلی باحال. از این ماسکا لازم داشتیم، حالا ما یه دونه داشتیم. ولی ایشون نداشت از این ماسکا. بعد یه ایرانی از اون طرف قطار شناخت، دمش گرم. گفت صدات شناختم، آشنا فلان اینا، ماسک بهمون داد. وگرنه قطار رو میس میکردیم نمیرفت. بالاخره به دردی خورد این رپ فورس. الک. Grazie per la vostra collaborazione. Che scelte fa, Gaste?